کوروش عزیز سلام. چطوری؟ سلام. خوبی؟ قربونت. ببین میخواستم که سوال اولم و قبل از اینکه بپرسم یه مقدار راجع به خودت، پیشینه خودت و یه مختصری برای ما توضیح بدی که کی هستی، از کجا میای. من کوروش بهزادی، 40 سالمه، بزرگ شده تهرانم ولی متولد مشهد. الان ایسی در حدود 15 ساله که از تهران رفتم، خارج شدم از تهران و زندگی طبیعتی و به زندگی شهری ترجیح دادم و از بچگی هم خیلی طبیعت رو ترجیح میدادم به شهر و به همین خاطر خیلی سعی کردم که بتونم یه رابطه خالصانه داشته باشم با اون چیزی که توش زندگی میکنم و سعی کردم باهاش رابطه برقرار کردم. وقتی تو عمق یه چیزی میرید باعث میشه که بتونید دردا و رنجاشو به خوبی ببینید. مثلا من نوعی نمیتونم فردی باشم که توی شهر زندگی کنم و من اگر تو شهر زندگی کنم میتونم مشکلات یک شهر رو ببینم و من با زندگی کردن تو طبیعت دارم مشکلات طبیعت رو میبینم و لمسش میکنم. به همین خاطر یه روزی دیدم که نمیشه فقط وایساد و نگاه کرد. در صورتی قبلش هم خیلی فعالیت‌های محیط زیستی زیادی میکردم ولی دیدم که فعالیت‌های محیط زیستی فقط یه فعالیت شخصیه که داره میره جلو و باید صداشو بیشتر کنم و دیدم که با حرکت کردن به نوعی دیگه، یعنی تو جاده انداختن ولی به نوع دیگه ای شاید بتونم صدامو بیان کنم و جواب داد که اولین سفرم با دوچرخه بود که رفتم ارومیه، با اینکه کوتاه بود ولی صداشو در آورد. و همین خاطر این قضیه ادامه دار شد. سفرهای بعدی که این سفر آخر که سفر ترکیه بود، سفر هفتم که اولین سفرم خارج از ایران بود و این قضیه ادامه داره. چون همیشه میگفتم موقعی از ایران برو که بتونی روی مسائل دیگه محیط زیستی کار بکنی که ایران رو تمومش کرده باشی و پارسال ایران تموم شد. الان کلی حرف دارم در مورد ایران. هر جا برم، هر ملیتی ازم سوال کنه، به عنوان آدمی هم که ایران رو دیدم و در مورد محیط زیستش کار کردیم، پس کلی گفته دارم برای همیشه و برای برگشتم کلی نگرش جدید خواهم داشت. حالا این اولین سفر خارج از ایرانه ولی این قضیه تازه شروعیه. من هم خاطر دوست دارم چیزهای خوبی که یاد میگیرم و بتونم توی ایران اجراش کنم. تو ایران با چه سازمان ها و نهادهایی در زمینه محیط زیست ارتباط داشتی و داری؟ ببین، با اداره محیط زیست خیلی کار کردم. هنوزم که هنوز است گاهی برام پیام میاد که بیا بشو یه آدم رسمی تو اداره محیط زیست، به آدمی مثل تو احتیاج داری.
بهت هم تمام تجهیزات رو میدیم، از ماشین گرفته تا تمام لوازمی که نیاز داری بهت میدیم و بیا روی پروژه به خصوصی مثلا کار کن. مثلا یه پروژه بود به اسم پروژه مال گرگ‌ها سمت سمنان که گرگاس رشد بی‌رویه داشته و فرهنگ گرگ و وجودش در طبیعت رو به زیر سوال برده بود. من گفت بیا نسبت به این قضیه کار کن و آموزش بده. خب من نمیتونم روی موضوع کار کنیم هممون. ما دوست داریم که بتونیم صدای مشکلات محیط زیستی دنیا باشیم. ماها یک آلارمیم که سفر میکنیم و این صدا رو به گوش همه میرسونیم. دوست ندارم اون کاری که قدیم میکردم و دوباره به نوعی دیگه حالا بزرگتر ثابت انجامش بدم. و همین خاطر دوستم سفر کنم که بتونم تجربیاتمو بزرگتر کنم. با خیلی از NGO ها کار کردم که فعالیت محیط زیستی میکردن، هم تو کار گردشگری که انجام میدادن بلد راهاشون بودم و هم تو قسمت انقراض یادم میره گاهی تو قسمت آمار ارقام انقراض بودم که مثلا یه گونه ازش چند تا مونده، من باید تعداد اینا رو در می آوردم، شمارش میکردیم نسبت به فصل، نسبت به زاد و ولد، نسبت به هر چیزی که هست. این کار منو مریض کرد. یکی از چیزایی که منو خیلی مریض کرد این کار بود، بخاطر اینکه میزان و سرعت رو وقتی میدم، میزان و سرعت انقراض چقدره، تو زندگی شخصی من خیلی تاثیر زیادی گذاشت و دوستان منو نجات دادن. من از توش کشیدم بیرون، من فرستادم سفر. وقتی برگشتم زنگ زدم به همشون و باهاشون خدافظی کردم، گفتم من دیگه نمیتونم تو این زمینه کار کنم بود. و همین خاطر روند خودم رو میبرم جلو که همین داستانه سفر هست که اگر بتونیم در سال یه دونه سفر بریم و یه کار این مدلی انجام بدیم، فبها تاثیرگذاری بهتری خواهد داشت، سرعتش بهتر میشه برای اینکه اون اتفاقی که قرار بیفته و این برای من خیلی ارزش داره، نه فقط برای من بلکه برای همم. اگه برنامه‌های محیط زیستی تمام دنیا رو سطح فرض کنیم، از نظر تو سهم ایران و ترکیه چقدر خواهد بود؟ ببین من هنوز کشورهای دنیا رو ندیدم که بخوام نظر بدم در مورد این قضیه. باید ببینم، لمس کنم، با خوندن و سرچ کردن به این ور اون ور متقاعد نمیشم که بخوام میانگین درصدی بگم که فرقشون به چه صورت و این چند درصد داره این چند درصد داره. ولی چیزی که وجود داره اینه که ترکیه در زمینه انرژی که انرژیش برقه، خیلی جاهای مختلف خیلی توربینای بادی دیدم و خیلی جاها سولار پنل دیدم و انرژیشونو خیلی سمت انرژی پاکن و دوست دارن که پیشرفت بکنن و یه سری جاها هم سد دیدم، ولی خب سد چیز درستی نیست برای تولید انرژی، چون تو آسیب میرسونی به سفره‌های زیرزمینی بعد از اون سد و حتی باعث رانش‌های زمینی میشه و حتی زلزله‌های عمودی. ما یک کشوری هستیم که سرزمین باد و آفتابیم و کمترین توجهی به توربینای بادی و پنل‌های خورشیدی میکنیم.
و بیشتر انرژیمون رو سعی میکنیم از سیستم سدهامون به دست بیاریم. ما یک کشور بی آبیم و کمترین امتیاز یه نیرو رو انتخاب کردیم، در صورتی که میتونیم چقدر پنل خورشیدی داشته باشیم و چه انرژی تولید بکنیم. من خودم به شخصه برای اینکه بتونم این داستان رو ببینم به چشم چجوریه، دوست دارم وقتی برگشتم سمت جایی که زندگی میکنم، یعنی مکانی که توش زندگی میکنم، رو ببرم به سمت انرژی پاک. آره میدونم گاز دارم، خیلی ارزونه، برقمونم به نوعی ارزونه به نسبت جاهای دیگه که مقایسه میکنم، ولی خب درآمدارم باید در نظر گرفت. نسبت به درآمدمون نگرونه، ولی نسبت به کشور دیگه نگاه میکنم نسبت به درآمدها خیلی ارزونه. و اینکه میخوام تغییر رو ایجاد کنم، چون یه سری چیزا برام سواله، از آدما سوال میکنم، میگم که شب برای گرمایش آبتون چیکار میکنین وقتی انرژیتون خورشیدیه؟ که جوابی از خودت گرفتم، گفتی آب گرم کنه برقی داری. یا حتی زمستون باید چیکار کرد؟ باید راهکارش رو پیدا کرد. به قول گفتنی لباس بیشتر میپوشم توی خونه، لخت نمیگردم، پنجره‌مو باز نمیذارم، سعی میکنم پنجره خونه‌مو دو جداره بکنم. الان خونه من خونه قدیمی پنجره یه جداره است که با دو جداره کردن میتونم میزان گرمایش خونه‌مو بهتر کنم. حتی به فکر این بودم که بخاری هیزومی داشته باشم، ولی با سیستمی که برای گرمایش زمین به وجود اومده سعی میکنم که بخاری هیزومی رو نذارم و خودم رو کاملا ببرم به سمت بهتر بودن، که شاید در کنار این بهتر بودن، نش کلمه شاید، بلکه بتونم درست زندگی کردن و به دیگرانم یاد بدم، چون باید از خودمون شروع کنیم. به نظرت ترکیه چه پتانسیلی در زمینه حفظ محیط زیست داره؟ ببین خیلی مردمی داره که محیط زیست رو دوست دارن و خیلی حمایت میکنن و خیلی استقبال میکنن و خیلی حال میکردن از اینکه تو کار محیط زیستی میکنی. اتفاقی که داره اینجا، یعنی اتفاقهایی که باید بیفته، یعنی بیشتر بیفته، حتی باید مردم با دولت همکاری بکنن و چیزی که اینجا وجود داره اینه که خیلی دوست دارم پیشرفت بکنن کلا مردمش در هر زمینه. خیلی دوست دارم به سمت جهان اولی برن، جهان سومی نباشن، چون جهان سومیه در حال ترکیه و خیلی دوست دارم به اون سمت برن مردمش. و چیزی که اینجا هست اینه که به حال یه مشکل بزرگ توش دیدم. حالا میگیم پتانسیلش چی هست، ولی یه مشکل بزرگ توش دیدم، چون به حال ما پروژه که کار کردیم، من نمیتونم در مورد چیزهای دیگهش نظر بدم، ولی سفر در مورد گرمایش و درختکاریه. اوکی سمت انرژی پاک میریم، پنل‌های خورشیدی داریم، انرژی باد داریم، ولی میزان سوختن هیزم و استفاده از چوب در ترکیه وحشتناکه. میزان تخریبی که انجام میدن زیاده. با اینکه با مردمش صحبت میکردم میگفتم درخت‌ها تموم میشه یه زمانی، همش اینجا گفتن اینجا پر از جنگله و پر از اکسیژنه. ولی خب بامزه است، چون آدمایی می‌دیدم که فقط شهر خودشون بودن و شهرهای دیگه نرفته بودن تا حالا، ندیدن اونور چه خبره، جمعیت رو ندیدن. طرف تو شهر خودش داره زندگی کنه، ولی انگار تو کشور خودشه و هیچ جای دیگه نمیره.
با این سیستم و این روند آسیب بدی در آینده جنگل‌های ترکیه خواهد دید. و این مشکل بزرگی دیگه که داره مشکل آبه. من فکر می‌کنم ترکیه خیلی آب داره، چون پر از چشمه، همش بطریامو با چشمه پر کردم، ولی ترکیه هم مشکل آب داره و این قضیه داره بیشتر و بیشتر میشه و چشمه ها دارن خشک‌تر میشن به خاطر اینکه بارندگی ها پراکنده است. نه به خاطر اینکه بارندگی ها پراکنده است، ولی تأثیرات گرمایش زمین هم بی‌رویه نبوده نسبت به این قضیه. یعنی بی ربط نبوده، بی ربط نبوده مشکلات گرمایش زمین، چون به هر حال میزان رطوبتی که تو جو زمین هست کم شده با کمتر شدن درخت‌ها، میزان سایه‌ها کمتر شده، میزان آفتابی که به زمین میخوره بیشتر شده و تمام این چیزا تاثیرگذاره. تنها چیزی که به نظر من این وسط میاد و نظر شناختی که از مردم ترکیه پیدا کردم که خیلی مردم کشور دوستی هستن و خیلی مردمی هستن که محیط زندگیشون رو دوست دارن، این تغییر رو توشون میبینم که بتونن آینده‌ای زودتر از ماها داشته باشن برای اینکه بتونن تاثیرگذار باشن برای محیط زیستشون. من این آینده رو توی ایران دیر میبینم ولی تو ترکیه سرعتشون خیلی بالاتر میبینم. چی شد که اصلا تصمیم گرفتین ترکیه برید؟ ببین ترکیه خب یه کشوری که ویزا نمیخواد برای ما ایرانی‌ها، چون ما خیلی کشورها نمیتونیم بریم به خاطر ویزا که ویزا بهمون نمیدن و اینا. ترکیه خب به صرفه تر بود از همشون و خب یه کشوری هم هست که یه خود رو به مدرن تره، آدم دوست داره که ببینه چه خبره، یهو خیلی متفاوته و خب به حال هزینه هم واحد پولشون باز لیره یه خود هزینه ها پایین تره، در صورتی که میدونم کشورهای دیگه برم هزینه های وحشتناکی خواهم داشت. تو هزینه های این سفر رو چجوری تأمین میکنی؟ ببین اولین سفر بذار من توضیح بدم. اولین سفر که من پولی خرج نکردم اصلا، یادم که بهم 5000 تومان دادن گفتن اینو با خودت ببر، گفتم نمیخوام، 3000 تومانش هم برگردونم. سفرات بعدی باز اسپانسر پیدا کردیم، میخوره هزینه ها اومد پایین تر ولی باز هزینه ها رو بیشتر خودمون دادیم. شد یه سفر دیگه شد که برای یوز پلنگا بود، خب سفرمون بیشتر هزینه شد اصلا کامل دادن، حتی برام یه چیزی هم از هزینه هایی که شد موند، میدونی کامل خرج نشد تو سفر. ولی چیزی که اینجا هست اینه که برای گرفتن اسپانسر که بتونیم هزینه ها رو در بیاریم همیشه ته ذهنم اینه که 30% امید دارم به اسپانسر و تکیه اصلی خودم با کار کردن و جمع کردن میزنم تو دل جاده که ببینم چی قراره یاد بگیریم که چی قراره یاد بدیم. این سفر که 0 تا 100ش خودمون بودیم، هیچ کس نبود و فکر کنم یکی از گرونترین سفرام بود و در سفرهای بعدی هزینه ها رو میارم پایین تر، چون دوست دارم در کنار اینکه داریم کار محیط زیستی میکنیم بتونیم ارزون سفر کردنم یاد بدیم، تجربه کردنم یاد بدیم و اون کار رو انجام بدیم، هدفی که توش هستیم رو ببریمش جلو.
امیدوارم برای سفرهای بعدی اسپانسر پیدا کنیم که باید تلاشمون رو بکنیم، چون دلیل نمیشه ولی اسپانسر نیاد ما هم کارمون رو نکنیم. بهتره که باشه. میفهم. البته یه اسپانسر داریم که سالیان سال داریم باشون کار میکنیم. شرکت کمک رسانی ایران SOS هستش که در زمینهای درمانی هر مشکلی بیفته و اون اتفاق بیفته درمان میکنیم. مثلا همین مشکلی که الان دارم برای گردنم و تقریبا تا 90% از هزینه درمانم پرداخت شد که برام هزینه هنگفت. برای اینا خودش دلگرمیه برای اینکه آدم بتونه روی هدفاش کار کنه. یه پشتوانه فکری. مشکل گردنت چی بود؟ نخام له شده بود و داشتم قطع نخام میشدم از گردن به پایین. چه سالی؟ پارسال. امسال سال چندی؟ 402. 1402 این 1401 دقیقا فروردین پارسال. ولی خب حتی به اینم فکر کردم که ممکنه راه نتونم برم. کلی سرچ کردم ویلچر رو این چیزا که حتی ویلچر که بودم با زبون فرمون بهش بدم. هر جوری بود می‌خواستم گیریم خودم از آب بکشم بیرون. ولی خب خدا شکر پای سالم و دکترم گفت 7 سال دیگه میتونیم سفر بکنیم، ولی ما سر 1 سال استارتمون زدیم. خوبم بود. توی این سفر به چالش‌های فیزیکال برنخوردی، مخصوصا بعد از این مشکلی هم که سال پیش برات به وجود اومده بود؟ راستش بخوای چرا؟ خیلی درد گردنم واقعا یه جایی از کوره درم میبرد. دردی بود که تو دست راستم میزد و تیری بود که میکشید حتی نمیتونستم فرمون دوچرخه رو بگیرم. اینقدر درد داشتم. زانو درد شروع شد تو این سفر، در صورت که اصلا دوچرخه زانو درد نباید بگیری به این شدت، به خاطر اینکه مسیرها خیلی مسیرهای سختی بود، بالا پایینای زیاد داشت و یه علت درد زانوها من به خاطر این میدونم که دوچرخه‌ای که دارم باهاش تمرین میکنم ورزش میکنم برام دوچرخه‌ای که جلوش یه دنده داره و من دنده پشت رو عوض میکنم. ولی خب دوچرخه‌ای که باهاش سفر میکنم جلوش 3 دنده است، عقبش 10 تا دنده است و همش باید بازی دنده رو بکنی. آدم به هر حال بعد از 1 سال فراموش میکنه. طبیعیه. ولی خب دیگه از اینجایی بعد درست شد. ولی خب به هر حال فشارم کم نبود، چون از اینجایی بعد زانو راست درست شد، زانو چپ درد گرفت. کمر درد بود، بی‌حسی انگشتام بود، من به خاطر اینکه صندلی دوچرخه‌ام فنری بود. تو سفر با دوچرخه میکنید باید دوچرخه‌ت خشک باشه، ولی من به خاطر آسیبام کمک جلوم باز بود، میله لوله زیرم فنر داشت، صندلیم پهن بود، فنری بود. همه اینا به هر حال تأثیر داره روی سری چیزا، ولی خب ما تونستیم کار رو انجام بدیم. ولی خب میگم کمر و گردن و دست و پا و اینا زانو جزو دردی بود که اذیتم کرد. بی‌حسی که هنوزم توی پای راستم و چند تا از انگشتای پای چپم کاملا بی‌حسی دارم و بی‌حسی راست صورتم که برای جراحی کمتر شده بود دوباره یه خورده بیشتر شده. ولی خب کم میشه، این اتفاقا میفته. به جوابایی که دنبالشون بودی رسیدی تو سفر ترکیه؟ ببین هم به نوعی آره هم به نوعی نه، چون نگاهم و نگرشم بر اساس چیزی که فکر میکردم نبود یه سری چیزا، ولی یه سری چیزا بود. مثلا
نکته قبلی هم اشاره کردم بهش که تا نریم توی یک ماجرایی نمیتونیم لمسش کنیم. ممکنه بیان کنیم که کلی جنگل داریم ولی خبر نداشته باشیم که چقدر جنگل داره تخریب میشه برای اینکه ویلا سازی بشه و یا هتل سازی. میگیم که طبیعتمون رو چقدر دوست داریم ولی خبر نداشته باشیم پشت کوها جنگل زباله داریم. خب من رفتم دیدم دیگه، من مو به مو جنگل ها و مسیرها رو رفتم و دیدم و این مشکلات وجود داره در کنار اینکه یه سری چیزای خوبم دارم و میشه گفت که همه سعی میکنن پرفکت باشن ولی پرفکتی آخر وجود نداره و در اوج این که محیط زیست رو دوست دارن خودشون آسیب میرسونن. بیشترین زباله‌ای که من در ترکیه دیدم فیلتر سیگار بود و حالا ما میگیم شیشه آسیبی که پلاستیک به محیط زیست نمیزنه رو آسیبش خب خیلی کمه، یعنی چیزی نیستش در برابر اون چیزی که پلاستیک داره میزنه، ولی چیزی که اینجا هست اینه که خیلی زیاد شیشه شکسته روی زمین بود، خیلی زیاد، یعنی اصلا یه خورده نه. من خودم آدمیم که دوست دارم پیاده راه برم، یعنی بدون کفش و جوراب راه برم، لذت میبرم. هیچ جا نمیتونستم این کار انجام بدم و این خودش یه چیز جالب نبود. من تو مسیر از دست و پای 10 تا سگ و گربه شیشه در آوردم. اونا پا به رهنن همش، ماها کفش پامونه، چرا باید انقدر شیشه باشه؟ و فیلتر سیگار، اگه داریم این همه فیلتر سیگار، تعجب نمی‌کنم جنگل آتیش گرفته به خاطر روشن کردن هیزم باشه که آتیش روشن کردن، جنگل رو رها کردن، پر خار لب جاده و همینجور فیلتر سیگارایی که پرتاب میشه توش. من بیشترین آتش سوزی ترکیه به خاطر فیلتر سیگاره، نه به خاطر آتش روشن کردن در طبیعتش. به جای اینکه بیان گیر بدن که آتش روشن نکنین و انقدر قشنگ میان توضیح میدن که رو چمن نخوابین که خراب میشه، سعی میکنیم لب ساحل رو ماسال چادر بزنیم. خب بیا روی فیلتر سیگارت هم کار کن، قشنگ نیست؟ میدونی چه آسیبی به محیط زیست میرسونه فیلتر سیگار؟ اوف، خیلی زیاده. به نظر من این چیزهای کوچیک خیلی بزرگ تاثیرگذاره. کشوری که انقدر به فکر انرژی سبزی، انقدر فیلتر سیگارم زمین ننداز. رفتن به همچین سفرهایی رو به جوانای دیگه توصیه میکنی؟ 100% آره. فقط یه نکته که خیلی برای من مهم هستش اینه که احترام سفر کردن رو رعایت کنم. تو سفر دروغ نگم برای اینکه بتونن یه راحتی داشته باشن، با واقعیت برن جلو و واقع گرایی خیلی مهمه. تو واقعا به یه مشکلی خورده باش که کمک بخوای تو سفر، نه اینکه به مشکلی نخورده باشی و برای اینکه راحت باشی الان کمک بخوای. من نگرشم اینه. واقعا به تاریکی خوردی یا جای خواب نداشتی،
از یکی خواهش کن به جای خواب بده، ولی وقتی میتونی جای خواب تو فراهم کنی فراهم کن، ولی راست بگو. شاید من نگرشم اینه، خاطر اینکه داریم یک پیام رو میرسونیم. مثلا کلا سیستممون اینه، آدم ها هستیم که پا شدیم به خاطر غیرتمون و خیلی دوست داریم اصولی کار انجام شه. حالا ممکنه که فقط بخواد سفر کنه، ولی واقعا تجربهش کنه، نذاره که کارهایی انجام بدی که در زندگی روتین خودت انجام نمیدی. سفر یه زندگی واقعی ببین، میخوای خودت رو امتحان کنی و با چالش هاشم درست برخورد. به هر حال میدونی این سفرها و این کارها مثل یه امتحان میمونه در زندگی یه فرد. تو میتونی توش تقلب بکنی تو اون امتحانه، یا اینکه میتونی اون دانش و پختگی که تو زندگی سعی کردی کسب بکنی و تو سفر اجراش کنی. و همین خاطر قشنگ تجربه کردنش، ولی بعضی هم نمیتونن تجربهش کنن چون کار راحتی نیست. بیانش ممکنه راحت باشه، سفر تجربه است، ولی توش که قرار میگیرن کلمه به عنوان کلمه ترس به وجود. من کلا اعتقاد دیگه ای نسبت به کلمه ترس دارم. به نظر من کلمه ترس یعنی جرأت. من به اون نمیگم ترس، میگم احتیاط. اینا یک تلفیقیه که در زندگی شخصیت میسازد و حتی توی چیزایی تو زندگی من کمکم کرده. حتی خودم به شخصه میاد برای اونا هم اتفاق میفته که جاهای سخت میخوری، تو اونو رد کردی، اون کار رو انجام دادی، تو اون شرایط که نمیتونستی نمیشدیش کردیش. یه خیلی تجربه قشنگی برای یک آدم بتونه تو زندگیش بیاد. جایی که فکر نمی کنی در صورت باید بدونی که میتونی. تجربیات خطرناک اتفاق افتاد، خطراتی بود تو این سفر که نزدیک باشه مسیرت رو تغییر بده؟ ببین اتفاقات خطرناک که خب داشتم، آره 3 تا خفگیری میتونستم داشته باشم. تصادف با تریلی راحت 10-15 بار میتونستم داشته باشم که 3 بارشو کلمو، چون آینه عقب دارم کلمو نکشتم پایین، آینه تریلی میخورد تو کله من. خیلی دیگه بابا بیخوره بکشین اونور. هرچقدر ماشینا اینجا رعایت میکنن، تریلی ها رعایت نمیکنن. خفگیری هم کلا بر این اساسی که دوچرخه سوار همه جا میخوابه و همه جا میره. اصلا داستانش بر این فلسفه است. جاده‌هایی میری که آدم نیست، جاهایی میری که هیچ کس نمیره. و نکته مهمی که وجود داره توی داستان، از اینکه خفگیر نخواد سراغت بیاد یا آدمی نخواد اذیتت کنه، اینه که هر وقت ته دلت شکی راه اومد حرکت کن. من هر 3 باری که اتفاق افتاد ته دلم شک بود، ولی همون داستان دلو بزن به دریا و ببین چی پیش آید خوش آید رفتم جا، در صورتی که اشتباه کردم.
تجربات قدیم خودم رو بردم زیر سوال و بعد از اون دیگه رعایت کردم. ولی خب دیگه اینم داستانای سفره. فکر می‌کنی با آمادگی کامل به این سفر رفتی؟ آره خب 100%. از 3 ماه قبل از سفر تمرینامو سخت کردم. کلاسای مویتای رفتم برای اینکه بتونم دفاع شخصی بکنم، در صورتی که قدیم مثلا نینجاتسو، کنگ فو یا خیلی ورزش‌های دیگر کار کردم. نینجاتسو از همه بیشتر دوست داشتم، ولی خب مثلا تو این سفر مویتای کار کردم کلی و خب این بهت اعتماد به نفس میده خیلی، برای اینکه بخواد اتفاقی بیفته میدونی میتونی بزنی طرفو، خوبم بزنیش. 0 تا 100 رو فکر میکنی درسته؟ هم مالیش، هم بدنیش و هم اکسسوری. خدا شکر این سفر از تمام سفرام کم وزن‌تر بود و کامل‌تر. و میگم فقط تنها مشکلی که با از نظر لوازمی داشتم با ترمزهای لقمه دوچرخه‌ام بود و مگمگه به مشکل خورد، توپی تنش هیچ جا پیدا نکردم. البته این توپی تنه 200,000 کیلومتر کار کرده، یه وقتشه که عوض شد. وگرنه بقیه چیزا، بقیه لوازما همه چی کامل بود. یه سری چیزام تو سفر اکسپایر شد که دیگه وقتشون که عوضش کنم. آیا میتونید تو قالب دوره آموزشی به کسایی که علاقه‌مندن چنین حرکتایی مثل این سفرها رو انجام بدن آموزش بدی؟ الان دارم میدم. حالا ورکشاپ نداریم ولی دارم این کار رو غیر مستقیم به واتساپ یا اینستاگرام انجام میدم. خیلی از آدم ازم سوال میکنن، با دل و جونم بهشون جواب میدم، چون کلا دوست دارم وقتی یه بلدم بتونم خوب به آدم ها یاد بدم و هر جوری شده کمکشون کنم. حتی باشون چندین ماه رفتم دوچرخه خریدم، هر جوری شده راهنماییشون کردم که چی لازمه، چی باید بدونیم، چه کارهایی باید انجام بدیم. همه چی رو مو به مو بهشون میگم و لازمه که بلد باشن. من خودم اولین سفری که رفتم بدون هیچ تجربه‌ای رفتم با این کوله پشتی کوهنوردی. الان مثلا پرچمی که پشت دوچرخه‌ام میزنم با یه لوله آلومینیوم سبکه. من کنار کوله دوچرخه سواری دست بیل شکسته کردم بهش پرچم بسته بودم. اینجوری سفرمو شروع کردم. بعدش رفتم کوله گرفتم، سعی کردیم هی بار رو سبکتر بکنیم. من اون سفر با کوله پشتی کوهنوردی رفتم. سفر دوم 57 کیلو بار داشتم. این سفر 36 کیلو بار داشتم. این چقدر فرق شده؟ 20 کیلو کمتر تقریبا. آدم یه سری سال به عنوان تجربه یاد میگیره. من دوستم آدمی که سفر نرفته بهش یاد بدم بتونه با 35-6 کیلو سفر کنه. تاثیر داره توی سفر. و بادشناسی باید بدونه، ابرشناسی باید بدونه و بدونه کجاها میتونه بخوابه، بدونه چی میتونه تو سفر با خودش داشته باشه که کمجاترین و کاربردی ترین باشه و سبکترین. آیا فکر میکنید مردم دنیا به درک کاملی از چنین سفرهایی رسیدن؟ ببین جالبه، چون دیدی یه ماشینی میخوای بخری، مثلا یه مدل ماشین میخوای بخری، از فردا همشون مدل ماشین تو خیابون میبینی، قبلش نمیدیدی. الان که ما وارد این دامنه شدیم داریم میبینیم که چقدر آدم ها هستن که دارن به این نحوی این کار رو انجام میدن
ولی اکثرا آدمایی که این کار رو انجام میدن فقط دارن سفر میکنن. فعالیت محیط زیستی من خیلی ندیدم، چون تازه از ایران زدم بیرون. تو ایران بود به نحوی، جا هم افتاده بود خدا رو شکر. جسته گریخته از این برابر میشنیدم، یا دوستایی که مشورت میکردم این کاری رو انجام میدادم. الان در بیرون از ایران تو این سفر ترکیه دوچرخه سوار فعال محیط زیست ندیدم. همه یه سری آدم بودن که داشتن سفر میکردن و تجربه‌های شخصی خودشون در زندگیشون رو برن بالا. دوست دارم برم پیدا کنم، دوست دارم ببینم، یاد بگیرم. میخوام تو زندگیم کارهای خوب یاد بگیرم، نه اینکه ببینم چه کاری بده که انجامش ندم. میخوام ببینم چه کاری خوبه و اون کار خوب انجام بدم. به این میگم پیشرفت، رشد تجربه. 40 سالم شده ولی خودم رو هنوز یه بچه‌ای میبینم که هر چیزی میبینه براش جدید. دوست دارم زیادش بکنم و دوست دارم یاد بدم هر چی که یاد گرفتم. برنامه بعدی چیه؟ به اروپا داریم فکر میکنیم. خب اگه اروپا نشه هندوستانه. مشکل اروپا داستان تاب‌آوری محیط زیستیه که بیشتر توضیح نمیدم در موردشون، ترجیح میدم اطلاعاتمو برم بالاتر بعد در موردش صحبت کنم. هندوستان هم یه کشوری که یه جور الگو هست میشه گفت بهش، ولی خب اونم داره میره سمت زندگی مدرن. این مردم خیلی سنتی گرا زندگی میکنن و این خودش خیلی از یه نظر جالبه و میدونم آدم هستن که محیط زیست رو دوست دارم ولی باید برم ببینم. نمیتونم بگم آره چیزی که ندیدم و نمیتونم نظر بدم. سفر آفریقا فکر کردیم. خیلی سفر هست. آمریکای جنوبیه، آمریکای شمالیه، بارو تو. ولی فعلا با اروپاست. فکر کنیم از یک کشوری شروع کنیم که یعنی استارتمون از یک کشوری باشه که رابطهش با کشور ما بهتره. نمیخوایم سراغ کشورهایی هم بریم که در آینده بخوایم برگردیم به مشکلی بخوایم بخوریم، چون به هر حال خونم ایرانه و ما فعال محیط زیستی هستیم، وارد مسائل دیگه هم نمیشیم، ولی خب دوستم نداریم مشکلی برامون پیش بیاد. و از فکر کنم سفرمون از اسلواکی شروع شده. هنوز مسیر جاده رو طراحیش نکردیم ولی دیگه فکر کنم تا 1-2 ماه دیگه در بیاد که قراره چه مسیری بریم. فکر کنم 2 ماه باشه. با مزه همیشه گفتیم سفرمون کمتر از 1000 کیلومتر نشه. از اینجا به بعد گفتم سفرم کمتر از 2000 کیلومتر نشه. الان فکر کنم کمتر از 2600 کیلومتر میره، بعدش 3000 کیلومتر و 400 کیلومتر. ولی خب زمان بندی هم خیلی مهمه دیگه. مثلا مسیر آفریقا 7 ماهه. من نمیتونم کار زندگیمو تو 7 ماه ول کنم. ولی امیدوارم بتونم تو کارم اونقدر قوی بشم که بتونم 7 ماه نباشم و بتونم از دور کنترلش کنم. چون خیلی آدم‌ها رو دیدم تو سفر که یه زندگی مجزا داشتن. بهش گفتم چیکار میکنین؟ چجوری کارتون رو میبرین جلو؟ میگفتن که از راه دور کنترلش. منم دوستم انقدر منظم و بزرگ بشم که بتونم از راه دور کنترلش کنم و پرفکت بره جلو، که بتونم از این برم یه سری قدم‌های بزرگ خوب بردارم.
خب همه اینا مستلزم یه تجربه است. این سفر خودش یه نوع تجربه بود برای سفر قبلی همینطور. و این سفر قبلی باز حداقل نزدیک‌تر بود، یه اتفاقی می‌افتاد تو سری برگردی سر کارت. ولی اینجا خب دور بودی، واسه برگردی کلی باید هزینه می‌شد و داستان داشت. همین الانش که می‌خوایم برگردیم داستان داریم. من اومدن 30 کیلو بار میتونستم داشته باشم، الان برگشتن 20 کیلو میتونم بار داشته باشم. کلی باید جریمه بدم، سخت. سفر اروپا بکنم سفر پرهزینه‌ای برام میشه، ولی سعی میکنم تجربه‌مو توش قشنگ کنم که بتونم با کمترین هزینه انجامش بدم. به هر حال اینا چیزای مهمیه. نمیخوام وقتی برگشتم خونه با کارت بزنم تاییدیک. الان ولی فکر کنم برگردم وضعیتم اینه. تا مدت من نودل بخورم. یعنی با مزه است. خیلی مرسی از اینی که وقت گذاشتی با ما حرف زدی و آرزوی موفقیت. قشنگ بود ها؟ خوب بود؟ خوب بود.